سلام رفقا، خیلی خوش اومدید به کانال خودتون. اینجا تهرانه و امروز اومدیم میدون ولیعصر. اما قراره که امروز از زیرگذر میدون ولیعصر رد بشیم که شاید براتون خیلی جذاب باشه و تا حالا ندیده باشید. اینم بگم که امروز روز جمعه است، 14 اکتبر، و روز جمعه هم در ایران روز تعطیله. به خاطر همین رفت و آمد امروز خیلی کمه و خیلی از مغازه هم شاید هنوز باز نکرده باشن. قبل از همه بهتون بگم که این میدون یکی از میدون‌های اصلی و مرکزی شهر تهرانه که قبل از انقلاب جمهوری اسلامی اسم این میدون ولیعهد بوده و بعد از انقلاب به ولیعصر تغییر اسم داده. جالبه بدونید که این میدون در طول تاریخ چندین بار خراب شده و از اول طراحی شده و آخرین بار هم سال 2017 این میدون رو دوباره از اول طراحی کردن و این بار زیر اون یک زیرگذری درست کردن که دو تا کاربری ویژه داشت که اولیش یکی عبور آبرین بود از یک سمت میدون به سمت دیگه که به صورت خیلی امنی اتفاق میفته و میتونن مردم عبور بکنن، و کاربرد دومش این که دسترسی به ایستگاه مترو ولیعصر رو که همین الان داریم واردش میشیم رو فراهم کرد. و جالبه بدونید که ایستگاه مترو ولیعصر تهران در 45 متری زیر همین سطحی که من دارم راه میرم احداث شده. همونطور که بهتون گفتم امروز روز جمعه است و یک روز تعطیله، به همین دلیل میبینید که زیرگذر خیلی خلوته و کلا از روز شنبه تا پنجشنبه هستش که این نقطه بسیار شلوغه و رفت آمد زیاده که این اطراف پر از ساختمان‌های اداری و شرکت‌ها و سازمان‌های مختلفه که سعی می‌کنم در آینده حتما یک روز وسط هفته بیام و یک ویدیو از جمعیتی که از این نقطه رفت آمد می‌کنن هم براتون تهیه کنم. خب این نقطه هم ورودی متروی ولیعصر هستش که از این پله برقی ها میرن پایین و وارد ایستگاه مترو میشن و میتونن به شمال و جنوب شهر تهران دسترسی داشته باشن. خب همونجور که میبینید ما الان در وسط میدون ولیعصر تهران هستیم و به جای اینکه مثل همه میدون‌های دنیا یک المان و یک میدونگاهی در سطح زمین باشه، اینجا به صورت یک حفره در اومده که از این پایین شما میتونید با آسمون و ساختمان‌های اطراف دور میدان دید داشته باشید. خب ممنون رفقا، مرسی که تو این ویدیو همراه من بودید و اومدید و میدون ولیعصر تهران هم دیدید. ممنون میشم که حتما لایک بکنید ویدیو رو و اینکه کامنت بذارید آیا میدون شبیه میدون تهران در دنیا دیدید یا نه، و اگر سابسکرایب نکردید و تازه وارد کانال شدید حتما سابسکرایب بکنید، زنگوله رو هم بزنید تا ویدیوی بعدی که گذاشتم اولین نفر شما باشید که ویدیو رو میبینید. ممنونم ازتون، روز خیلی خوبی داشته باشید.